ببین مشت گلی، با من از برنامه ریزی حرف نزن. من از 5 سالگی هنوز وقت نکردم نقاشیمو بفرستم تهران، میدان آرژانتین، انتهای بولوار الوند، برنامه عموگنات. نه قرار نبود جمله سنگ بیر کنار ده. میگم قرار نبود جمله سنگینا رو من بگم تو بیای تر بزنی تو جمله سوسماسی. دیر اومدی ماشین دست من بود گفتم من بگم. کچلوارتو میدی بدویم؟ صحنه آهسته کن، بدو بریم. میگم خورشید پشتش به ماست. حالا میگم ببین مشتی گلی، دارایی تو به رخ مردم نکش. ما هم به حد کافی داریم ولی به هیچ کی نشون نمیدیم. آره دارایی تو به رخ مردم نکش. ما هم به حد کافی داریم. مشتی گلی آقا بذار من یه دونه کلیپ، بذار من یه کلیپ بگیرم. همه رو تر زدی توش. پرشیا بنزین نداره، بریم دیگه. بذار یه دونه کلیپ بگیریم. Boy, do good things. Got a lemonade with chicken wings. With a bad bitch, she's quite thick. So I might just pop myself a chain tonight. میگم من از جایی اومدم که نه نوری بود و نه رد پایی. بعدش فهمیدم نه تاریکی ترس داره نه تنهایی. سرگرمی پیدا میشه. آدم باید دلگرمی داشته باشه. مشتی گلی، مشتی گلی، ما بد کسی رو نخواستیم ولی هر بار زمین خوردیم صدای خنده آشنا رو شنیدیم. من که تسلیم تو بد کسی رو نخواستیم. از چه جنگی زخم خوردی. مشتی گلی، تا کارایی که با بقیه کردی سرت نیاد نمیمیری، مطمئن باش. مشتی گلی، ما واسه کسی رفیق نیمه راه نبودیم. اونا هر جایی که واسه شون خوب بود پیاده شدن. عیار آدما هم توی دوراهی منفعت مشخص میشه. رفیق نیمه راه نبودیم. مگه طرف مالشو مفت به دست آورده که بیاره بده یه مش مفخور و نمک نشناس بخورن؟ اینجا هم واسه خیلیا بی نمک ترین جای دنیاست. اینجا هم واسه خیلیا بی نمک ترین جای دنیاست. مشتی گلی، من با کسایی از ته دل بگو بخند کردم که پشت سرم بدترین چیزها رو گفتن و فکر میکنم من خبر ندارم. نون و نمک که حالیت نشه سر هر سفره‌ای که پهن بشه میشینی غذا میخوری. به بعضی هم باز گفت مشتی اون نون و نمک که با هم خوردیم سیرت نکرد که رفتی پشت سرم گوخوری کردی.